اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام میم. الف لام میم. غلبت الروم. رومیان مغلوب شدند. فی ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون. در نزدیک ترین سرزمین و آنها بعد از مغلوب شدنشان به زودی غالب خواهند شد. فی بضع سنین لله الامر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. در ظرف چند سال پیش از این پیروزی و بعد از این پیروزی فرمان از آن خداست و در آن روز مؤمنان شادمان خواهند شد. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. به سبب یاری خداوند و خداوند هر که را بخواهد یاری می کند و او پیروزمند مهربان است. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. خداوند وعده داده است، خداوند هرگز وعده خیش را خلاف نمی کند، ولیکن بیشتر مردم نمی دانند. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. آنها فقط ظاهری از زندگی دنیا را می دانند و آنها از آخرت غافلند. اولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. آیا در ضمیر خود نیندیشیده اند که دریابند خداوند آسمانها و زمین و آنچه را میان آن دو است جز به حق و تا زمان معینی نیافریده است و بی تردید بسیاری از مردم به دیدار پروردگارشان ناباورند. اولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. آیا در زمین گردش نکردند تا بنگرند عاقبت کسانی که پیش از آنها بودند چگونه بود؟ آنها نیرومندتر از اینان بودند و در زمین دگرگونی به وجود آوردند و آن را بیشتر از آنچه اینان آبادش کرده اند آباد کردند و پیامبرانشان با دلایل روشن به سوی آنها آمدند. پس خداوند بر آن نبود که بر آنها ستم کند
ولیکن آنها به خودشان ستم می‌کردند. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. سپس سرانجام کسانی که بدی کردند بدتر شد که آیات خدا را تکذیب کردند و آن را به مسخره می گرفتند. الله یبدأ الخلق ثم یعیده ثم الیه ترجعون. خداوند آفرینش را آغاز می کند، سپس آن را باز می گرداند، آنگاه به سوی او بازگردانده می شوید. و یوم تقوم الساعة یبلس المجرمون. و روزی که قیامت برپا شود مجرمان نومید شوند. ولم یکن لهم من شرکائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرین. و برای آنها از معبودانشان شفیعانی نخواهد بود و نسبت به معبودانشان کافر میشوند. و یوم تقوم الساعة یومئذ یتفرقون. و روزی که قیامت برپا شود آن روز مردم از هم جدا میشوند. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. اما کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند، آنان در باغی از بهشت شادمان و مسرور خواهند بود. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ. و اما کسانی که کافر شدند و آیات ما و دیدار آخرت را تکذیب کردند، پس اینان در عذاب الهی احضار شوند. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. پس خدا را تسبیح گویید هنگامی که شام می کنید و هنگامی که صبح می کنید. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. و حمد و ستایش مخصوص اوست در آسمان ها و زمین و عصرگاهان و هنگامی که ظهر می کنید. یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی و یحیی الارض بعد موتها و كذلك تخرجون. زنده را از مرده بیرون می آورد و مرده را از زنده بیرون می آورد و زمین را پس از مردنش زنده می سازد و همین گونه روز قیامت از گورها بیرون آورده می شوید. و من آیاته ان خلقكم من تراب ثم اذا انتم بشر تنتشرون. و از نشانه‌های او این است که شما را از خاک آفرید، پس ناگاه شما انسان‌های زیادی شدید و در زمین پراکنده گشتید. و من آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. و از نشانه‌های او این است که همسرانی از جنس خودتان برای شما آفرید تا به آنها آرام گیرید و در میانتان مودت و رحمت قرار داد. بیگمان در این امر نشانه‌هایی است برای گروهی که تفکر می‌کنند. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. و از نشانه‌های او آفرینش آسمان‌ها و زمین و اختلاف زبان‌هایتان و رنگ‌هایتان است. بی تردید در این نشانه‌هایی برای دانایان است. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. و از نشانه‌های او خوابیدن شما در شب و روز است و تلاش و بهره جستن شما از فضل اوست. بیشک در این نشانه‌هایی است برای گروهی که میشنوند. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. و از نشانه‌های او این است که برق را برای بیم و امید به شما نشان می‌دهد و از آسمان آبی نازل می‌کند، آنگاه زمین را بعد از مردنش به آن آب زنده می‌کند. بیگمان در این نشانه‌هایی است برای گروهی که می‌اندیشند. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. و از نشانه‌های او این است که آسمان‌ها و زمین به فرمانش بر جای می ایستند. پس هنگامی که با ندایی شما را از زمین فراخواند ناگهان شما خارج می شوید. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. و از آن اوست هر که در آسمان‌ها و زمین است و همگی فرمان بردار او هستند. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. و او کسی است که آفرینش را آغاز می کند سپس آن را باز می گرداند و این بازگرداندن بر او آسانتر است و توصیف برتر در آسمان ها و زمین برای اوست و او پیروزمند حکیم است. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. خداوند برای شما از خودتان مثلی زده است.
آیا بردگانتان در آنچه به شما روزی داده ایم با شما شریک هستند تا شما در آن برابر و یکسان باشید، همان گونه که شما از شرکای آزاد خود بیم دارید از آنها هم بیم داشته باشید؟ این چنین آیات را برای گروهی که تعقل می کنند به روشنی بیان می کنیم. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. بلکه ستمکاران بدون علم و آگاهی از هوا و هوسهای خود پیروی کردند، پس آن را که خدا گمراه کرده است چه کسی هدایت می کند و برای آنها هیچ یاوری نخواهد بود. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. پس روی خود را با حق گرایی و اخلاص به سوی دین آور. فطرت الهی است که خداوند مردم را بر آن آفریده است. دگرگونی در آفرینش خدا نیست. این است دین استوار، ولیکن بیشتر مردم نمی‌دانند. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. به سوی او بازگردید و از او بترسید و نماز را برپا دارید و از مشرکان نباشید. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. از کسانی که دین خود را پاره پاره کردند و فرقه فرقه شدند و هر گروهی به آنچه نزد خود دارند خوشحالند. وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُم مُنِيبِينَ إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا أَذَاقَهُم مِّنْهُ رَحْمَةً إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُم بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ. و هنگامی که رنج و زیانی به مردم برسد پروردگارشان را می‌خوانند و توبه کنان به سوی او باز می‌گردند. سپس هنگامی که رحمتی از خودش به آنان بچشاند ناگاه گروهی از آنان به پروردگارشان شرک می‌آورند. لیکفروا بما آتیناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. تا به آنچه که به آنها داده ایم کفران کنند، پس از لذات دنیا بهره بگیرید که به زودی خواهید دانست. ام انزلنا علیهم سلطانا فهو یتکلم بما كانوا به یشرکون. آیا دلیل محکمی بر آنها نازل کردیم، پس آن دلیل از چیزی که با خدا شریک می‌سازند سخن می‌گوید؟ وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ إِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ. و هنگامی که رحمتی به مردم بچشانیم به آن خوشحال می‌شوند و اگر به خاطر اعمالی که انجام داده اند رنج و مصیبتی به آنها برسد ناگهان مایوس می‌شوند. اولم يروا
إن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم یؤمنون. آیا ندیدند که خداوند روزی را برای هر کس که بخواهد فراخ می‌گرداند و یا تنگ می‌گیرد؟ بیگمان در این گشایش و تنگی نشانه‌هایی است برای گروهی که ایمان می‌آورند. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. پس حق خویشاوندان و مسکینان و در راه ماندگان را بده، این برای کسانی که روی خدا می طلبند بهتر است و اینانند که رستگارند. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. و آنچه به قصد ربا می دهید تا در اموال مردم فزونی یابد نزد خدا فزونی نخواهد یافت، و آنچه را به عنوان زکات می پردازید که تنها وجه الله را می طلبید برکت و فزونی می یابد. پس کسانی که چنین کنند اینان فزونی یافتگانند. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. الله همان کسی است که شما را آفرید، آنگاه به شما روزی داد، پس شما را میراند، آنگاه شما را زنده می کند. آیا هیچ یک از شریکانتان می توانند چیزی از این کارها انجام دهند؟ او منزه و برتر است از آنچه شریک او قرار می دهند. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. به سبب کارهایی که مردم انجام داده اند فساد در خشکی و دریا آشکار شده است تا خداوند جزای بعضی از آنچه را که انجام داده اند به آنان بچشاند، باشد که آنان به سوی حق بازگردند. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. ای پیامبر بگو در زمین سیر کنید، پس بنگرید عاقبت کسانی که پیش از این بودند چگونه بود، بیشتر آنها مشرک بودند. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. پس روی خود را به آیین پایدار بیاور پیش از آن که روزی فرا رسد که برایش هیچ بازگشتی از سوی خداوند نیست. آن روز مردم متفرق شوند. من کفر فعلیه کفره
ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. کسی که کفر ورزد پس کفرش بر زیان خود اوست و کسی که کار شایسته انجام دهد پس برای خودشان آماده می سازند. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. تا خداوند کسانی را که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند از فضل خود پاداش دهد، بیگمان او کافران را دوست نمی دارد. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. و از نشانه های او آن است که بادهای مژده دهنده را می فرستد و تا از رحمت خود به شما بچشاند و تا کشتی ها به فرمان او حرکت کنند و تا از فضل او روزی بجویید و باشد که سپاس گویید. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. و به راستی پیش از تو پیامبرانی را به سوی قومشان فرستادیم، پس با دلایل روشن نزدشان آمدند. آنگاه از کسانی که گناه کردند انتقام گرفتیم و مؤمنان را یاری دادیم و یاری دادن مؤمنان بر عهده ما بود. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. الله همان کسی است که بادها را می‌فرستد، آنگاه ابرها را به حرکت در می‌آورد، سپس آن ابرها را در آسمان آنگونه که بخواهد می‌گستراند و آن را پاره پاره می‌گرداند. پس می‌بینی که دانه‌های باران از لابلای آن خارج می‌شود. پس هنگامی که این باران حیات بخش را به هر کس از بندگانش که بخواهد برساند، ناگهان آنان خوشحال می‌شوند. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلِ أَن يُنَزَّلَ عَلَيْهِم مِّن قَبْلِهِ لَمُبْلِسِينَ. و اگرچه پیش از آن که باران رحمت بر آنان نازل شود مأیوس بودند. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. پس به آثار رحمت خدا بنگر که چگونه زمین را بعد از مردنش زنده می کند. یقینا این خداوند زنده کننده مردگان است و او بر همه چیز تواناست. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. و اگر بادی بفرستیم گرم و سوزان
آنگاه آن کشتزارها را زرد شده ببینند مأیوس شده و پس از آن ناسپاس میشوند. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. پس ای پیامبر تو نمیتوانی سخنت را به گوش مردگان بشنوانی و نمیتوانی کران را هنگامی که پشت کنان روی میگردانند سخن و ندای خود را بشنوانی. وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. و تو نمیتوانی کوران را از گمراهیشان بازگردانی و هدایت کنی. تو تنها میتوانی سخن خود را به کسانی بشنوانی که به آیات ما ایمان دارند، پس آنها در برابر حق تسلیم شدگان هستند. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. الله همان کسی است که شما را ناتوان آفرید، سپس بعد از ناتوانی قوت بخشید، آنگاه بعد از قوت ناتوانی و پیری قرار داد. هرچه بخواهد می آفریند و او دانای تواناست. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. و روزی که قیامت برپا شود مجرمان سوگند یاد می کنند که جز ساعتی در دنیا درنگ نکردند. آری این گونه از حقیقت و راه حق بازگردانده می شوند. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. و کسانی که دانش و ایمان داده شده اند گویند به راستی شما به فرمان کتاب خدا تا روز رستاخیز درنگ کردید، پس این روز رستاخیز است لیکن شما نمیدانستید. فَيَوْمَئِذٍ لَا يَنفَعُ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَعْذِرَتُهُمْ وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. پس آن روز کسانی که ستم کردند عذرخواهیشان سودی ندارد و به آنان مهلت داده نخواهد شد. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَلَئِنْ جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُبْطِلُونَ. به راستی برای مردم در این قرآن از هر گونه مثلی آوردیم و اگر نشانه‌ای برای آنان بیاوری البته کسانی که کافر شدند گویند شما جز بیهوده گویان نیستید. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. این گونه خداوند بر دلهای کسانی که نمیدانند مهر می نهد. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. پس ای پیامبر گرامی
صبر پیشه کن. بیگمان وعده خدا حق است و هرگز کسانی که یقین ندارند تو را سبکسر نگردانند.